Assalomu alaykum xonadagoni aziz. Ma imroz bo shumo darsi guzashtamona idoma medihim. Ya'ni ma agar dar yodi shumo bosha darsi guzashta oidi ifodahoyi algebravi moqad shumo suhbat karda budem. Dar این موضوع ifodoi algebravi bo shumo ifodaora soda karda budem. Ya'ni dar namudi soda navishta budem. Oidi شما با من سوال دادید اویدی حالی مدل کوادراتی من با شما درباره حالی مدل کوادراتی معلومات داده بودم. حاضر باشد ما همون حالی مدل کوادراتی که ما دیده بودیم در ifade های عددی دیده میبریم. بگذار که برای ما مدل زیرین داده شده باشد. مدل زیرین داده شده باشد. ifade زیرین یعنی ifade نرمی زیرین است. x kvadrat minus 6x plus 8 تقسیم x kvadrat minus 4 plus خطی کسی در صورت 3x kvadrat plus 7x plus 4 تقسیم x kvadrat plus 3x plus 2. اگر همون ifade برای ما داده شده باشد و از ما طلب کند که ifade را ساده کنید، ما ifade داده شده را ساده میکنیم. برای اینکه ifade داده شده که در تخته سی نوشته شده است ساده کرده شود، ما اول باز باید میبریم حل مدل‌های کوادراتی را. من درس گذشته شما گفتم که مدل نمودی ax kvadrat plus bx plus s برابر 9 که در اینجا a b s کوئفیسینت ها بوده x عددی تغییر نمی باشد مدل کوادراتی نامیده می شود. گفتم که مدل کوادراتی همین داده شده با واسطه فرمولای زیرین حل کرده می شود، شفته می شود. یعنی حل مینوس b پلوس مینوس ریشه از b تقسیم 2a. گفتم که d ما این دیسکریمنت مدل کوادراتی بوده، قیمتش از روی فرمول زیرین گفته می شود b کوادرات مینوس 4a است. ما در درس‌های گذشته حل همین مدل را یافته بودیم. گفتیم که این مدل دو ریشه دارد، یا دو ریشه برابر دارد یا دو ریشه گوناگون دارد یا در مجموع عددهای حقیقی حل ندارد. یعنی هنگامی د دیسکریمنت مدل کوادراتی کلان نور بودن مدل دو ریشه های x1 و x2 را دارد. هنگامی د برابر نور بودن مدل کوادراتی داروی دو ریشه های برابر x1 x2 بود. یعنی هنگامی دیسکریمنت مدل کوادراتی خود نور بودن مدل حل نداشت در مجموع عددهای حقیقی حل نداشت. یعنی ما همین مدل کوادراتی نوشتگیمون ax kvadrat plus bx plus s رو اگر باشد که بازار کننده ها چی دو کنیم چنین بازار کننده ها از این فرم زیرین جدا بشد. همین را نازداشته می نویسم قوس رو میکشم x داری x1 قوس شده x داری x2. یعنی از روی همین فرمولا بازار کننده جدا کرده می شود. در این مثالی که ما در تخته سیم با همراه شما نوشتیم طلب کرده می شود که همین ifade ساده کرده شود. برای اینکه ما همین ifade را ساده کنیم من همین قسمت یکم شد میگیرم. همین x kvadrat minus 6x plus 8 رو میگیرم. همین ifade رو گرفته، همین ifade صورت رو گرفته در اینجا می نویسم. همین ifade رو برابر نور کرده بازار کننده جدا میکنم. چیزی که درس‌های گذشته گفته بودیم این من با همون فرمول مدل اساسی مقایسه میکنم با ax kvadrat plus bx plus s برابر نور. وقتی هنگام مقایسه معلوم می شود که با جای s 8 اومده است، با جای b minus 6 اومده است و با جای a
як است. یعنی همه قیمت رو همجا می‌نویسم. A برابر یک، B برابر مینوس 6 و S برابر 8. یعنی وقتی که A, B, C را یافتم قیمتش همینا دیسکریمینانت می‌کنم. دیسکریمینانت مطلق کواdraتی B کوادرات مینوس 4AS این برابر است. برابر است. با جای B قیمتش می‌ذارم مینوس 6 در کوادرات مینوس 4 ضرب 1 ضرب S من 8 این برابر است. برابر مینوس 6 در کوادرات 36 میشود. 4 در 8 32 میشود. از 36 32 گیریم 4 میشه. یعنی ما ریشو را اگر x یک در حساب کردن شده می‌نویسیم مینوس b پلس مینوس ریشه از d تقسیم 2a این برابر است. با جای b قیمت چه بذاریم مینوس 6 پلس مینوس ریشه از 4 تقسیم 2 ضرب 1 برابر. اگر اینجا میشه 6 پلس مینوس ریشه 4 2 میبره تقسیم 2. اکنون از بس که 6 و 2 با 2 تقسیم میشه ما میتونیم که این فوده را این نموده هم نمیشه 3 پلس مینوس 1. یعنی اگر ما اینجا x یک یافتنی شده این 4 میشه و x در اگر یافتنی شده این 2 میشه و ما همین معادله نوشتگی خودمون x کوادرات مینوس 6 پلس 8 رو برابر میکنیم با ضرب کنندش دو میکنیم. برای اینا با ضرب کنندش دو کردن همینا با فرموله که ما شما در اینجا حل کرده بودیم با همین مقایسه میکنیم. یعنی با جای آی ما اومده است یا ما یک مینویسم x تاری x یک ما 4 است مینویسم x یک ما 4 است خاص x تاری x دوی ما 2 است مینویسم. یعنی این حال وقتی که من نوشتم این نمودی با ضرب کردنش دو کردن x مینوس 4 x مینوس 2 میشه. یعنی ما با همونش ما فقط ifade یکم صورت گرفتیم با ضرب کردنش دو کردیم. ما مخرجش هم میگیریم با ضرب کردنش دو میگیریم. x کوادرات مینوس 4 هم میگیریم با ضرب کردنش دو کنیم اینا برابر 0 میگیریم. چقدر که شما میدونید از اینجا x کوادرات اگر جلو کنیم x کوادرات مینوس 2 در کوادرات برابر 0 مینویسیم این از روی فرم جلو کنیم x مینوس 2 x پلس 2 برابر 0 میشه. یعنی ما همین نموده بازار کنیم. اکنون ما کسر یکما نوشتیم و حساب کنیم. من میتونم که یک عبارت کسر یکما نویسم ساده کنم. x کوادرات مینوس 6x پلس 8 تقسیم x کوادرات مینوس 4 این برابر است خط کسری. با جای یکم شما میتونم که با جای یکمش نویسم x مینوس 4 x مینوس 2 جای x کوادرات نویسم x مینوس 2 x پلس 2 این نویسم برابر. اینجا x مینوس 2 در صورت و x مینوس 2 در مخرج اختصار میشه. اینجا باقی میمونه x مینوس 4 تقسیم x پلس 2. یعنی من ifade یکم ساده کردن همین خیلی ساده میشه. یعنی با جای همین ifade نوشته میتونم. اکنون ما با دیگه کار میذاریم. ما همین جمع شونده دیگه یکمش هم می‌نویسیم 3x کوادرات پلس 7x پلس 4 برابر 0 می‌نویسیم. یکی عبارت a را می‌بینیم a 3 بوده است b من 7 بوده است s من 4 بوده است. دیسکریمینانت حساب می‌کنیم d برابر b کوادرات مینوس 4as برابر با جای b قیمت چه می‌ذاریم 7 در کوادرات 4 ضرب 4 ضرب a من 3 است 4 ضرب 3 ضرب 4 برابر. اینجا 7 در کوادرات 49 میشه 4 کار 4 16 این 48 میشه. تقریبا یک میمونه x یک در میمونه x یک در این برابر میشه مینوس b مو یعنی مینوس 7 میشه پلس مینوس ریشه 1 تقسیم 2 ضرب 3 برابر. این میشه مینوس 7 پلس مینوس 1 تقسیم 6. یعنی x یک اگر اینجا من میگم i 7 یک اگرم این مینوس 1 میشه x در اگر من میگم اینجا 7 تا 8 میشه مینوس 8 تا 6 اگر حساب کنم این 8 تقسیم 6 میشه 8 تقسیم 6 لیکن 8 تقسیم 6 مینوس 4 تقسیم 3
نوشتن ممکنه. اکنون از اینجا من بازرگانده جلو کردن شوم 3x کوادرات پلوسی 7x پلوسی 4 این برابر 3 ضرب x طرحی x یک x یک مو مینوس یک است مینوس یک بنویسید باز x طرحی مینوسی 4 تقسیم 3 با مینوسی 4 تقسیم 3 بنویسید برابر. اکنون ما زرشانده یکم مونده 3 داریم. اگه زرشانده یکم مونده 3 داریم همین 3 از بس که در اینجا زرشانده یکم در علامتی مینوس ضرب شده مینوس و مینوس ضرب میشه ببینید مینوس و مینوس ضرب میشه پلوس میشه اینجا در x با مینوس و مینوس ضرب میشه پلوس میشه 4 تقسیم 3 برابر اینجا x پلوس 1 چه می‌نویسیم همین 3 را با داخل خواهد ضرب کنیم اگر همین 3 ضرب کنیم با x با 3 ضرب میکنیم با 4 این میشه 3 کره x 3x میشه 3 کره 4 12 با 3 4 تا میرسه یعنی 12 با 3 4 تا میرسه یعنی ما یکمش را بازرگانده جلو کنیم اکنون دیمش را بازرگانده جلو میکنیم مخرج دیمش را از x کوادرات پلوسی 3x پلوسی 2 برابر 9 اینجا در باجوی A اومده است 1 باجوی B اومده است 3 و باجوی S اومده ما اگر اینجا اسکرینان حساب کنیم B کوادرات مینوس 4AS برابر باجوی B 3 در کوادرات مینوس باجوی 4 خودش می‌نویسیم باجوی A 1 باجوی 2 این برابر این 9 مینوس 8 برابر 1 یعنی ما x یک در اگر اینجا بیاریم این برابر میشه مینوسی 3 پلوس مینوس 1 تقسیم 2 ضرب 1 برابر اینجا مینوسی 3 پلوس مینوس 1 تقسیم 2 اگر x یک بیاریم میشه مینوسی 1 میشه و x یک در بیاریم این میشه مینوسی 2 میشه ما اگر همین یافته ما بازرگانده جلو کنیم x کوادرات پلوسی 3x پلوسی 2 این برابر 1 ضرب x مینوسی مینوس 1 و x مینوسی مینوس 2 برابر این اگر بازرگانده جلو کنیم میشه x پلوسی 1 x پلوسی 2 یعنی ما دیمش هم بازرگانده جلو کردیم اکنون همین خاص همش می‌نویسیم 3x کوادرات پلوسی 7x پلوسی 4 تقسیم x کوادرات پلوسی 3x پلوسی 2 برابر خطی کسی یعنی باجوی یک شما بازرگانده جلو کردیم و این این برده بود یعنی ما باجوی می‌نویسیم x پلوسی 1 3x پلوسی 4 مخرج بازرگانده جلو کردیم x پلوسی 1 x پلوسی 2 برابر این در صورت x پلوس 1 با صورت مخرج اختصار میشه میمونه 3x پلوسی 4 تقسیم x پلوسی 2 اکنون تمام مثال حل میکنیم یعنی من همین مثال بالا رو باجوی همین قیمت که ما همین قیمت را یافتیم همین قیمت جمع شونده یک ما یافتیم که این برابر x مینوسی 4 یعنی x مینوس 4 تقسیم x پلوسی 2 ما باید علامت جمع میگذارم اکنون دیومش حاضر یافتم که وای برابر با 3x جمع 4 تقسیم x پلوسی 2 برابر اکنون در اینجا نگاه کنیم ifade حاصل شد که هم مخرج‌های هر تاش با دیگر برابره از بس که مخرج‌ها باید که برابر که باشه مخرج می‌نویسیم صورت‌ها جمع کرده میشه x مینوسی 4 پلوسی 3x پلوسی 4 برابر اینجا این 4 با 4 اصلاح میشه میمونه x جمع 3x این میشه 4x تقسیم x جمع 2 یعنی ما همین ifade ای که در اینجا بود 4 تا سیازوگی که تقسیم شدن ما همین رو تقسیم کردیم همین همون حاصل شدن در وقت حل کردن همین سیازوگی همین ifade را سودا کردن ما از حل مدل کوادراتی بینید 4 مرتبه استفاده بردیم و مدل رو حل نمودیم. 4 تا سیازوگی که تقسیم شدن ما همین رو تقسیم کردیم همین همون حاصل شدن در وقت حل کردن همین سیازوگی همین ifade را سودا کردن ما از حل مدل کوادراتی بینید 4 مرتبه استفاده بردیم و مدل رو حل نمودیم.
شما اگر در وقتی ها کوشش کنید که همین ایفودا را سودا کنید و همین ایفودایی که همین نمودی مدلای کوالیتی داشته است شما سودا کنید اگر بسیارتر حل کنید شما به حال مدلای کوالیتی خوب شناس میشه و میتونید که دوی مدلای کوالیتی رو به اون چی حل کنید. یعنی با کوشش میکنید که مسئله هایی که در نمود متن نوشته شدن در اون از روی اونها مدل کوادراتی تبدیل در کلاس ترتیب میتونید و اون حل کرده توانید. خب ولی قطعا رحمتان علاوه اون چیزی که شما پرسان میشه میتونید فکر و ملاحظه خودتون در کامنتاری با من نویسید.